احیا یعنی زنده کردن، زنده نگه داشتن. چه کلمه خوبی است که انتخاب شده. در فارسی هم میبینید ترجمهش را آوردن شب زنده داری، یعنی شب را زنده داشتن. این تعبیر میخواد بگوید که شب دو حالت دارد. شب فی حد ذاته نه، شب برای ما دو حالت دارد. یه وقت از شب برای ما مرده است، یه وقت از شب برای ما زنده است. چطور میشه که شب مرده باشد یا شب زنده باشد؟ بستگی داره که ما چجور باشیم. ما در شب مرده باشیم یا ما در شب زنده باشیم. وقتی که انسان میافتد مانند یک لاشه‌ای سر شب میخورد، بعد هم خستگی و کسالت و سیری میافتد تا صبح مثل یک لاشه‌ای که فقط نفس میکشد، او دیگه حیات نداره، خودش مرده است، شبش هم قهرن مرده است. از اون بدتر این است که انسان نخوابد ولی شب را در زیر صفر بگذراند، یعنی شب را در اسفل السافلین بگذراند، شب را به فسق و فجور و گناه و معصیت بگذراند. این دیگه از مردن یه درجه پایین تر است، زیر صفر است. باز مردن حالت بی تفاوتی است و حالت بی استفادگی است، اینجا حالت استفاده سو است. و اما شب را زنده نگه داشتن به این است که انسان خودش در اون شب زنده باشد، یعنی که حیات معنوی داشته باشد.